خوش اومدین به این قسمت از ویدیو با من. همونطور که از اسم ویدیو متوجه شدین امروز قراره با هم دیگه یه تابلو برای دکوراسیون خونمون درست کنیم. مواد مصرفی لازم توی این ویدیو رو توی توضیحات ویدیو نوشتم. تا با هم یه تجربه جدید رو تجربه کنیم. درست کردن این تابلو به وسیله تکسچر بسکت هستش. خیلی ها به طرق مختلف از من پرسیدن که تکسچر چیه. اگه بخوام خیلی مختصر بهتون بگم که تکسچر چیه، تکسچر یه خمیر آماده است که قابلیت انعطاف بالایی روی انواع سطوح داره. اگر دوست دارید بیشتر راجع به تکسچر بدونید، حتما توی توضیحات ویدیو راجبش براتون بیشتر می‌نویسم. تکسچرها خودشون چسبندگی بالایی دارن، ولی اینجا برای اینکه من چسبندگیشون رو بیشتر کنم به صورت دلخواه از چسب چوب استفاده کردم. شما اگه از این چسب چوب هم استفاده نکنید اوکیه. قبل از انتقال تکسچر روی بوم چند تا نکته است که باید توجه کنید بهش. اگر میخواین تکسچرتون به درستی کارش رو روی سطحتون انجام بده، اون رو با آب قاطی نکنید. حجم زیادی از تکسچر رو روی یک نقطه نریزید و سعی کنید با وسیله مثل کاردک به صورت یکسان روی تمام سطحتون پخشش کنید. اگر خواستید که تکسچر به صورت حجیم‌تر روی سطح کارتون قرار بگیره، اول بذارید که لایه اولتون خشک بشه و سپس لایه‌های بعدی رو به اون اضافه کنید. فرآیند خشک شدن تکسچر باید به صورت طبیعی انجام بشه و برای خشک کردن اون از هیچ وسیله‌ای استفاده نکنید. من اینجا واسه دیزاین کردن بومم با تکسچر از پترن خاصی استفاده نمی‌کنم، یعنی الگوی مشخصی ندارم. اینجور هنرها هنرهای ابسترکت یا هنرهای انتزاعی هستن. شما هر جوری که دوست دارید با توجه به انعطاف پذیری تکسچرتون میتونید اون رو دیزاین کنین و بهش مدلی که دوست دارین رو بدید. فقط حواستون باشه تا زمانی که تکسچرتون خشک نشده قابلیت اینو داره که هر جوری که دوست دارید و به هر شکلی که دوست دارید اون رو طرح بدین روی بومتون، ولی زمانی که خشک شد دیگه نمیتونید این کار رو انجام بدید.
شما هر طوری که دلتون بخواد میتونید روی بومتون با تکسچر دیزاین کنید. خیلی ها دوست دارن که تکسچرشون به صورت نچرال و خام روی بومشون قرار بگیره، اون طرحی که دوست دارن رو به خودش بگیره. خیلی ها نه، وقتی تکسچرشون خوش شد اون رو با رنگ اکریلیک رنگ میکنن یا با ورق طلا اون رو دیزاینش میکنن. توی این ویدیو قرار خروجی کار من به صورت نچرال همون رنگ سفید خود تکسچر باقی بمونه، ولی تو ویدیوهای بعدی حتما بهتون قول میدم که رنگ کردن تکسچر با رنگ اکریلیک و همچنین ورق طلا رو هم آموزش بدم. خب کار من تموم شد. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و شما هم بتونید تابلوهای خوبی با تکسچراتون کار کنید. اگر سوالی داشتین حتما تو قسمت کامنت ازم بپرسین تا سریع بهتون جواب بدم. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما چند دقیقه وقت بذارید و لایکش کنید. توی کانالم سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن هم روشن کنید تا اگر ویدیو جدید آپلود کردم اولین نفر با خبر بشید. و در آخر مثل همیشه من نیلوفر هستم. مرسی از اینکه تو این تجربه با من همراه بودید. تا ویدیو بعد خدا نگهدار.